دوستان، من اومدم با یه داستان دیگه. خاطر این هفتمون در مورد مدرسه رفتن منه. خب همونطور که گفتم میخوام در مورد مدرسه رفتنم براتون تعریف کنم. من یه خواهر بزرگتر دارم که 2.5 سال از من بزرگتر هستش. بچه ها پیش از سر و صدایی که شاید بیاد از بیرون عذرخواهی میکنم، چون نمیدونم امروز چرا انقدر بیرون شلوغه و همه ریختن بیرون، یا دارن ماشین روشن میکنن یا دارن بازی میکنن. خب داشتم میگفتم من یه خواهر دارم که 2.5 سال از من بزرگتره، ولی خب چون متولد تیر ماه میشه حدوداً جون و جولای به تقویم میلادی. 2 تیر ماه تولدشه و 6 ماه اول سال یعنی فروردین، اردیبهشت، خرداد اینا میشن فصل بهار. بعد تیر و مرداد و شهریور میشن فصل تابستون. هر کسی که تو این 6 ماه به دنیا بیاد بهش میگن نیمه اولی، یعنی نیمه اول سال به دنیا اومده. هر کسی هم که توی مهر و آبان و آذر یعنی پاییز و دی و بهمن و اسفند یعنی زمستون، هر کسی هم توی این 6 ماه دوم پاییز و زمستون به دنیا بیاد میشه نیمه دوم، یا اصطلاحاً میگیم نیمه دومی. همونطور که گفتم غزل 2.5 سال از من بزرگتره، اما چون اون نیمه اوله یعنی تو تیر ماه به دنیا اومده و من نیمه دومم توی آبان به دنیا اومدم، یعنی اون تو تابستون من تو پاییز. از نظر درسی یعنی مدرسه رفتن در واقع 3 سال زودتر از من مدرسه میره. قانون مدرسه رفتن توی ایران اینجوریه که باید 7 سالت شده باشه و یعنی 6 سالت کامل تموم شده باشه، وارد 7 شده باشی. و شروع سال تحصیلی هم از اول مهر ماه هستش، یعنی اولین ماه از فصل پاییز. در این صورت نیمه دومی ها یعنی اونایی که تو پاییز و زمستون به دنیا اومدن، چون 6 رو تموم نکردن یعنی وارد 7 نشدن، مثلا فکر کن 6 سال و 10 ماهشه، 2 ماه دیگه مونده که 6 سالش کامل تموم بشه، وارد 7 بشه. به خاطر همین اونو ثبت نامش نمی کنن. عملاً میشه گفت که 1 سال دیرتر میرن مدرسه، یعنی سال بعد که میشن 7 سال و 10 ماه تازه اون موقع میشینن کلاس اول. اینم یه اصطلاحه، مثلا میگیم میشینیم کلاس اول یا میره کلاس اول، جفتش کاربرد داره و استفاده میشه. برام خیلی جالبه، دوست دارم بدونم که تو کشور شما هم اینطوری هست یا نه. حتما برام بنویسید، خیلی دوست دارم بدونم. حالا یه بحثی هم هست سر این مورد که خیلی‌ها میگن که اتفاقاً نیمه دوم بودن خیلی بهتره، بچه بزرگتر میشه و بهتر درس رو یاد میگیره. اما من توی اون شرایط اصلاً دوست نداشتم، یعنی همیشه ناراحت بودم که چرا من نیمه دومم و الان باید برفرض کلاس اول بودم مدرسه نمیرم، یا الان کلاس 4 ولی باید کلاس 5 بودم. همیشه این افسوس رو من داشتم که چرا من 1 سال دیرتر رفتم مدرسه. من هرچی میخوام کلاس بزنم این موم باز باشه و میبینم نمیشه و ببندمش. این اصطلاح کلاس گذاشتن هم اصطلاح خیلی رایجیه. وقتی این اصطلاح رو به کار میبریم که کسی میخواد خودش رو بهتر، شیکتر، با کلاس‌تر از اون چیزی که هست نشون بده، در صورتی که مثلا ما میدونیم که حقیقت نداره. اصطلاحاً میگیم که داره کلاس میذاره، یا برای خودتون میگید که بذار کلاس بذارم.
این هم اصطلاح خیلی پرکاربردی. خب برگردیم به داستانمون. موقعی که غزل میره مدرسه من 3 سالم بوده، 3 سال و نیم اینا بودم. وقتی که غزل میره مدرسه و خوندن نوشتن یاد میگیره، این موضوع میشه یکی از بزرگترین دستاویزها و عاملهایی که بیاد باهاش منو مسخره کنه یا اذیت کنه تو عالم بچگی، تو عالم خواهرانه و بچگی. اگر مثلا جر و بحثی میشد، دعوایی میشد، این یه دستاویزی بود برای غزل که باهاش من رو اذیت کنه. اینکه من بلدم بخونم بنویسم ولی تو هیچی بلد نیستی. به هم میگفت بی سواد، تو بی سوادی. کلمه بی سواد دیگه برای من فوش شده بود. یعنی هر موقع به من میگفت بی سواد من گریه میکردم، قهر میکردم، به مامانم میگفتم، به بابام میگفتم. کلا از این کلمه خیلی بدم میومد. یه روز دیگه خیلی ناراحت شدم و بابام هم خونه بود. بابام اونجا بهش برگشت گفتش که تو الان فکر میکنی خیلی خودت سواد داری؟ و غزلم گفت که آره من مدرسه میرم، من بلدم بنویسم، من با سوادم. این مدرسه نمیره هیچی بلد نیست نویسه. گفت خب اگر فکر میکنی که اینقدر بلدی بنویس اسرائیل. من اسرائیل رو براتون روی صفحه می نویسم، ببینید که چجوری نوشته میشه. این همزه‌ای که می بینید با رنگ قرمز براتون نوشتم، اون از زبان عربی وارد شده. سطحش برای سطح یک کسی که مثلا کلاس اوله و تازه خوندن نوشتن یاد گرفته خیلی بالاست. یعنی به اون فرد توی اون مقطع تحصیلی این رو نمیگن یا یاد نمیدن که بنویسه. غزلم یه کاغذ و خودکار برمیداره و شروع میکنه اینجوری مینویسه. اینم الان اینجا کنار صفحه میذارم ببینید چجوری مینویسه. یعنی با عین مینویسه. اسرائیل این مدلی مینویسه. بابام هم نگاه میکنه میگه که نه اشتباهه، اینجوری درسته. بعدش میگه که دیدی تو هم پس خیلی باسواد نیستی، دیدی تو هم خیلی بلد نیستی. که غزل اینجا میگه که باشه مهم نیست، حداقل من خیلی چیزای دیگه بلدم. این حتی بلد نیست آبم بنویسه، باز حداقل من خیلی چیزای بیشتری از این بلدم. خلاصه دیگه این میگذره و من این 3 سال رو دیگه با همین کلمه های بی سواد و تو بلد نیستی بنویسی و اینا میگذرونم. اینطوری که شوق مدرسه رفتن تون خیلی زیاد بود. یعنی من به حدی دوست داشتم برم مدرسه که هیچ کسی باور نمی‌کرد. یعنی همه دوست داشتن خونه تابستون بشه، تعطیلات بشه، کسی لهله مدرسه رفتن نداشت. یعنی به معنای واقعی کلمه من لهله میزدم. لهله زدن برای چیزی هم یعنی یه چیزی رو خیلی با اشتیاق زیاد بخوای، یعنی حتی عاجزانه، به طوری که صبر نتونی بکنی، میگن لهله میزنه. یعنی برای رسیدن به فلان چیز داره لهله میزنه. منم برای رفتن به مدرسه لهله میزدم که برم باسواد بشم، که دیگه به من نگن بی سواد. خلاصه ما هم که نیمه دوم بودیم، اون 1 سالم که موندیم خاطر اینکه 7 سالمون نشده بود و این یکی از بزرگترین افسوس هم بود که آخه به خاطر 1.5 ماه من دیگه 7 سالمه، دیگه اینقدر سخت نگیرین دیگه. گذشت و واقعا تایم رفتم به کلاس اول من فرا رسید و من خیلی ذوق داشتم. من دارم میرم کلاس اول، تا اینکه اول مهر ماه شد و ما روپوش و مقنعه داریم. یعنی از همون سال اول ابتدایی دخترها، حالا من عکسش هم میذارم اینجا ببینید، اینجوری این لباس فرمه که حالا تو هر مدرسه متفاوته دیگه. یه جا مثلا این روپوش رو صورتی میکنن، یه جا آبی میذارن، یه جا سبز میذارن، ولی اون مقنعه سفیده و که نشون میده که اینا ابتدایی هستن، مال مقطع ابتدایی، یعنی زیر 10-11 سالن. اون موقع لباس فرم مایی، مانتو، شلوار سورمه‌ای که حتی یادم مقنعه‌ام برام تنگ بود. یعنی وقتی عطسه میکردم مقنعه‌ام میومد جلو. روز اول این
لباس فرم مسخره هم پوشیدیم و رفتیم وارد شدیم. منم خوشحال، ولی مدرسه به علت تعمیرات گفتن یک هفته تعطیله. یعنی فقط مدرسه‌ای که من توش ثبت نام کرده بودم و نه همه مدارس. منو میگی انگار یه آب یخ ریختن رو سر من که من این همه صبر کردم، حالا که باید برم مدرسه و تعمیرات داشته باشه. دست از پا درازتر من برگشتم. اینجا 2 اصطلاح بهتون گفتم. یکی این که آب یخ ریختن رو سرم، زمانی گفته میشه که شما خیلی خوشحالی یا منتظر یه چیزی هستی، اشتیاقت هم زیاده، ولی خلافش اتفاق میفته، یا یه خبر ناراحت کننده میاد، یا اون اتفاقی که فکر میکردی قراره بیفته نمیفته، که اصطلاحاً میگی انگار آب یخ ریختن رو سرم. یعنی حالم اینجوری شده بود. و اصطلاح دست از پا درازتر برگشتن، یعنی که من رفتم کاری رو انجام بدم، ولی با این که کلی زمان گذاشتم، کلی دوندگی کردم، کلی تلاش کردم، ولی اون اتفاق خاص نیفتاده و من مجبور شدم که بدون هیچ نتیجه‌ای برگردم خونه. تو اینجا من چون دوست داشتم برم سر کلاس درس بشینم و به من خوندن نوشتن یاد بدن و این اتفاق نیفتاد، دیگه بر همین اینجا این اصطلاحو به کار بردم که دست از پا درازتر من برگشتم. و یادم اینقدر خوشحال بود که آخ جون، یعنی مدرسه تعمیرات داره، ما مثلا 1 هفته دیرتر نمیریم مدرسه. ولی من خیلی ناراحت بودم. 2 هفته قشنگ طول کشید که این تعمیرات تموم بشه. برای من به اندازه 2 ماه 2 سال گذشت. خلاصه دیگه تو این 2 هفته من اصلا نه تعطیلاتم لذت بردم نه مدرسه رفتم. بعد از 2 هفته هم که رفتیم مدرسه، بعد دیگه تازه اونجا سختی‌های مدرسه رو دیدم و همیشه به خودم میگم این بود؟ این همه دلت میخواست بری؟ تاش چی شد؟ خب بچه‌ها، اینم از داستان مدرسه رفتن من و از تبدیل شدنم از بیسواد به باسواد. شما هم دوست دارم داستاناتون رو بشنوم، یا برام بنویسید یا برام بگید، وایس بفرستید توی اینستاگرام، توی تلگرام. و اگر داستان بامزه‌ای دارین و دوست دارید که برای بقیه تعریف کنید، میتونید تعریف کنید، وایستون رو بفرستین و من برای دوستان حالا اینجا پخشش کنم، یا از زبان خودتون برای دوستان تعریف کنم همون داستانو. این سری انقدر غرق حرف زدن بودم، فقط این تیکه رو رنگ کردم، اونم ناقص، و یه ذره اینجاها رو رنگ کردم. فکر میکنم 2 خاطره دیگه تعریف بکنم این طرح تموم میشه رنگش، نمیدونم. مرسی که بچه‌ها داستانم گوش دادین. اگر دوست دارید که کانال Learn Persian with Asal رو حمایت کنید، حتما سابسکرایب کنید و همینطور برای حمایت بیشتر میتونید به پیتریون من سر بزنید، لینکش توی دیسکریپشن هست. بوس به کله هاتون، اسم من اصله. مرسی که ویدیو رو دیدین، دوستتون دارم، خدافظ.